یا آشوب چه خوک گرفت. اومدیم رپ فارسی رو زنده کنیم، رپ فارسی رو بریم زنده کنیم. بیت که میاد بالا فضا میره رو مود، رپ فارسی تو رگامه مثل نبض وجود. آشوب تو صحنه ولی آروم تو هدف، هر ترک داستان هر ورس کشف، نه دنبال حاشیه نه بازی اسما. ما با صدا ساختیم مسیر قدم ها، از استودیو تا شبای پر صدا. رپ یعنی زندگی، رپ یعنی ما. آشوب رو بیت با انرژی سرعت، هر خط یه تاثیر، هر قافیه قدرت. میکروفون دستمونه نگاهمون به جلو، تا وقتی بیت میچرخه ادامه داره فلو. رپ فارسی واسه ما فقط یه سبک نیست، یه سکمش تو قلبمون نیست. آشوب کنار هم با انگیزه امید، پای دستم انگاه از شیشه برید. روی میز دفتر توی سر زاریده، اخه که نوشته بشه یه سه تازه میده. آشوب کنار هم با ریتم آهنگ، صدا میپیچه تو فضا مثل موج رو آهنگ. بیس میزنه آروم، فلو میاد روزن، هر ورس امضا، هر ترک سبک. رپ فارسی تو خونم توی تک تک واژه، توی هر قافیه که میشینه روی صدا. آشوب یعنی انرژی، یعنی حس مشترک، یعنی ساختن لحظات تو هر ثانیه ترک. نور کم و هدفون سکوت قبل رکود، چند تا فکر دازه میرسم پشتم زود. تا بیت شروع میشه همه چی عوض میشه، انگار زمان با ریتم هم قدم میشه. هر روز یه ملودی، هر شب یه ایده نو، چشم سمت فردا، نگاهمون به جلو. آشوب یه موج، رپ فارسی کنار، این قصه داده ترک بادی در آواز. بیچی شک آروم، فضا پر از ویبه، هر ورس که میانگاهی یه پنجره وا میشه. آشوب یه ترک با صدا با فلو، رپ فارسی تو گوشم از روزای قدیم. با هر قدم ساختیم دنیا تازه ایم، از کاغذ تا میکروفون، از فکر تا صدا. هر خط یه تصویر از حال هوای ما. آشوب کنار هم، هماهنگ روی بیت، هر کلمه سر جاش، هر ثانیه با ریتم. استودیو، هدفون، نور کم اتاق، فلو عوض میشه ولی حسمونه. عشق به موزیک هنوز قلبمونه، تا وقتی بیت میاد زمان میره جلو. اسم آشوب و موج آهنگا میپیچه، این مسیر ادامه داره با صدا انگیزه. هر ترک جدید هر یه دنیا میسازه، رپ فارسی میمونه تو ذهن، توی یاد. وقتی که اسم واقعی بشینه رو صدا، پلی میشه پخش میره فضا رو عوض کنه. هر کی میشنم شاید باشه خاطره بسازه. آشوب بیت با حس و با صدا، رد در قافیه مونه توی ذهن آدما. هر ترک قافیه از لحظه های متفاوت، گاهی آروم و نگاهی پر از حرکت. فلو میچرخه روی ضرب، دقیق و هماهنگ، انگار که هر ثانیه نفسی کشه با آهنگ. رپ فارسی برای ما فقط چند تا کلمه نیست، ترکیب حس و ریتمه، چیز فراتر از یه لیست. از اولین ورس تا آخرین صدای ترک، همچین چیزی که میشه دقیق و بیرنگ.